اشتیاق دیدن تو خواب را از من گرفت، خستگیم را قطار کهنه‌ای گردن گرفت. از من این وابستگی و از تو این آغوش باد، مرامت میکشی آخر مرا مهمان مباد. سرنوشت من کنارت سرنوشت بهتری نیست، گوشه دنج گوهر شادت بهشت دیگری. از سر بر سجدم گرد و غبارت را نگیر،